فیلم توی دهه 40 میلادی همزمان با جنگ جهانی دوم روایت میشه. کاراکتر اصلی ما یه پسر کیوت به اسم سرگئی کنار رودخونه بالای درخت داره برای خودش بازی میکنه. مادرش هم داره لباسا رو توی رودخونه میشوره. برادر بزرگترش هم مشغول ماهیگیریه. همه چیز قشنگ و خوشگله تا وقتی که هواپیمای آلمانا حمله میکنه. پیتر و مادرش فرار میکنن، اما سرگئی بالای درخت میگه بابا وایسی، ترس نداره که، ببین الان میزنمشون. سرگئی با تیرکمون میزنه و هواپیماها رو سوت میکنه. وقتی این برمیگرده که به مامانش بگه، میبینه هیچ کس اطراف رودخونه نیست. اینجا کات سرگئی از خواب بیدار شده، میبینه کسی توی خونه نیست، میخواد بره بیرون مادرش رو پیدا کنه که خالش میاد توی خونه. خاله میگه اون الان اینجا نیستن، فعلا لباساتو سری بپوش، باید از اینجا بریم. خاله سرگئی ترسیده، وحشت کرده. دلیلش اینه که ارتش آلمانا رسیدن به روستاشون، دارن همه چیزو آتیش میزنن. سرگئی میگه مامانم کو، پیتر کجاست؟ خالش هم میگه اونها دیگه بر نمیگردن سرگئی، ولی تو تنها نیستی، خودم ازت محافظت میکنم، مطمئن باش. سربازا رسیدن توی روستا. قبل از اینکه بیان توی خونه، خاله سرگئی پنجره رو باز میکنه و فرارش میده. خودش هم گلوله میخوره و کشته میشه. سرگئی وحشت زده فرار میکنه توی جنگل و گم میشه. وسط جنگل، تاریکی، وحشت، غم از دست دادن خانواده، ولی سرگئی سعی میکنه یه راهی پیدا کنه واسه زنده موندن. وقتی کنار رودخونه نشسته، متوجه میشه چند تا سرباز دارن میان سمتش. سرگئی خیلی سریع میره توی یه تنه درخت و قایم میشه. سربازا میشینن و آتیش روشن میکنن. همون موقع یه مارم میچرخه دور سرگئی، ولی سرگئی از ترس اینکه سربازا متوجهش بشن، جلوی دهنشو گرفته تا صدایی ازش در نیاد. سرگئی از وقتی که از روستا فرار کرده چیزی نخورده. همون موقع سربازا دور آتیش نشستن و دارن غذا میخورن. سرگئی هم توی تنه درخت هر لحظه ممکنه بشه غذای مار. بعد از تموم شدن کارشون آتیشو خاموش میکنن و میرن. سرگئی هم میاد بیرون، یه دونه از کنسروا رو برمی‌داره تا بعد از چند روز گرسنگی یه غذایی بخوره. هر روزی که میگذره سرگئی ضعیف‌تر میشه، شرایط براش سخت‌تر میشه، دیگه جون راه رفتن نداره. فراموش هم نکنیم که شرایط جنگ و توپ و خمپاره. سرگئی از فرط فشار و ضعیف شدن کنار یه درخت بیهوش میفته. چند تا سرباز دیدبان که داشتن گشت میزدن سرگئی رو پیدا میکنن و با خودشون میبرنش توی مقر. اگه تا اینجای ویدیو رو حال کردی حتما سابسکرایب کن و ویدیو رو هم لایک کن. مرسی. فرمانده قرارگاهی که الان شده خط مقدم جنگ اسمش گوزنستوفه، یه فرمانده که به جدی بودن و خشونتش معروفه. اما وقتی که بچه رو میبینه میگه که سری براش غذا بیارید. سرگئی وقتی به هوش میاد ازش اسمشو میپرسن و اینکه اینجا چیکار میکنه. اونم همه چیزو براشون تعریف میکنه. سرگئی نیومده میشه محبوب دل همه سربازا. یکی از سربازا داره نامه مینویسه، واسه خانواده‌اش نامه مینویسه که یکم شکلات بفرستن برای سرگئی. خود سرگئی هم توی بیمارستان بستریه واسه زخم و جراحاتی که توی جنگل خورده. پرستاری که ازش نگهداری میکنه اسمش کاتیاس. سرگئی میگه من فرمانده رو دیدم، اون خیلی قویه، نه همه دشمنام ازش میترسن. یکی از مجروحا میگه اونها جای خود سربازاش هم ازش میترسن. همون داداشمون که سرگئی پیدا کرده بود این سری توی گیسنی بز پیدا کرده و آوردتش مقر. همه خوشحال و خرکیف چون میتونن از این به بعد شیر تازه بخورن، تازه با شیر بز پنیرم درست کنن. همه دارن تلاش میکنن تو این شرایط بد جنگی با این چیزا احساس بهتری داشته باشن. گوزنستوف اومده عیادت سرگئی میگه یه آمپول زدم بهم این هوا، ولی من گریه نکردم، دردم هم نیومد اصلا، چون میخوام مثل تو باشم. سربازا میگن تو خیلی شجاعی. آره، میگن یه کلت داری با نشون شجاعت. گوزنستوف اسلحه‌شو در میاره و خالی میکنه و میده به سرگئی. سرگئی میگه این چیه روش نوشته؟ گوزنستوف میگه اینجا نوشته که تقدیم شده به من. سرگئی میپرسه تو تانک هم داری؟ گوزنستوف میگه آره داریم، چطور؟ سرگئی میگه اتفاقا منم دارم، اینجاست نگاش کن. هواپیما چی؟ هواپیما داری؟ گوزنستوف میگه هواپیما دیگه ندارم. سرگئی میگه عیب نداره، بیا خودم برات نقاشیش میکنم. روی باند دست فرمانده یه هواپیما میکشه. سرباز و پرستارا میخوان که سرگئی همینجا پیششون بمونه، چون سرگئی کسی نداره، اگه برش گردونن مستقیم میره یتیم خونه، اونجا هم جای مناسبی نیست. گوزنستوف ولی قبول نمیکنه، میگه اینجا میدون جنگه، جای بچه بازی نیست که، من نامشو زدم، خیلی زود میان و از اینجا میبرنش. این اصرار کردنها و پیشنهادایی هم که شما دارید میدید خیلی احمقانه است. آقا هر روز هر ساعت عیادت به راهه. همون دیدبانایی که سرگئی پیدا کردن اومدن و یه کادوی کوچیکم براش آوردن، یه دوربین دیدبانی. رزوف معاون فرمانده است، سرگئی هم خیلی دوستش داره. رزوف نامه زده برای خانواده‌اش و اونام برای سرگئی یکم شکلات فرستادن. شب کاتیا به همکارش میگه من از وقتی که سرگئی اومده نمیتونم شبا بخوابم، همش به فکرشم. میدونی اگه بفرستنش پرورشگاه زندگیش خیلی سخت‌تر از الان میشه. نمیدونم چرا ولی احساس میکنم سرگئی یه جورایی انگار بچه خودمه، دائم نگرانشم. کاش میتونستم یه کاری بکنم فرمانده راضی بشه و همینجا بمونه. ایگور از سربازای سن و سالدار و قدیمی گردانه، میره توی اتاق فرماندهی تا با گوزنستوف حرف بزنه، بلکه بتونه راضیش بکنه
که سرگئی بمونه. ایگور میگه همه دوستش دارن، همه میخوان همینجا بمونن، خیالت هم راحت، اگه اینجا باشه جاش امنه، هم ازش نگهداری میکنیم، نمیذاریم آسیب ببینه. اصلا وایس ببینم. میگه غیر از اینه که ما برای بچهای این کشور میجنگیم، بذار یکیشون همینجا باشه، ما هم همینجا ازش دفاع میکنیم فرمانده. گوزنستوف خودش هم میخواد که سرگئی بمونه، اما شرایط نگهداریش نیست. میگه من خودم هم وابسته شدم ایگور، اما اینجا جای بچه نیست، اینجا جای هیچ کس نیست. من نامشو فرستادم، همین روزاست که میان و میبرنش. تلاش و درخواستای شما بیفایده است، ولی بازم ازت ممنونم ایگور. یه نفر اومده برای بردن سرگئی. فرمانده میگه تو توی ماشین بشین، من خودم میفرستمش. کاتیام میره چون نمیتونه رفتن سرگئی رو تحمل بکنه. گوزنستوف سعی میکنه به سرگئی بگه که باید بره، اما سرگئی شروع میکنه به گریه کردن و بغل کردن گوزنستوف. سرگئی میگه ولی من میخواستم تو بابام باشی، نمیخوام جایی برم. گوزنستوف میگه الان اینو جدی گفتی؟ گوزنستوف همه برگاها رو پاره میکنه و سرگئی رو نگه میداره. الان دیگه سرگئی یه بابا داره. بچهای گردان تو فکر اینن که براش یه یونیفرم نظامی درست کنن، ولی همه لباسا زیادی بزرگه، حتی پوتینی که سایز پای سرگئی هم بشه پیدا نمیشه. خیاط گردان میگه شما برید خیالتون جمع، من خودم کارو در میارم واسش. فردا صبح گوزنستوف میره بالا سر سرگئی، بهش میگه سرباز بیدار شو، یه سرباز خوب بعد همیشه لباسای خوبم بپوشه، لباسایی که دوختن میده به سرگئی. گوزنستوف میگه یه سرباز خوب باید توی 45 ثانیه بتونه لباساشو بپوشه. گوزنستوف یه چسب زده روی صورتش. سرگئی میپرسه این چیه؟ یه چیز خاصی نیست، صبح که داشتم اصلاح میکردم یه خورده صورتمو بریدم. خیلی خوب، تا وقتی که این کبریت بسوزه تو باید لباساتو پوشیده باشی. آماده ای؟ برو بریم. سرگئی موفق میشه، ولی خب یه خورده با اقماس. سرگئی خیلی بابت لباسای نوش خوشحاله. بچهای گردان هم که سرخوشیش رو میبینن حالشون خوب میشه. اما یه هواپیمای آلمانی سر میرسه و حمله میکنه به گردان. گوزنستوف میدوه سمت سرگئی و میفرستتش توی خاکریز. حمله تموم شده. خیلی‌ها زخمی شدن و یه سریام توی بمبارون کشته شدن. سرگئی میره توی چادر و مجروحات اونجا بتونه کمک بکنه. شروع میکنه لیوان آب دادن به سربازا. یکی از سربازایی که از چشم مجروح شده میگه یه نامه برام اومده، اما خودم نمیتونم بخونمش، میشه تو زحمتشو بکشی؟ سرگئی هم میگه آره حتما، ولی خب سواد نداره، پس هر چیزی که خودش دوست داره رو میگه اینجا نوشته ما خیلی دوستت داریم، زودی برگرد، راستی حال گاو و گوسفندام خوبه، گاو خوب شیر میده. سرگئی میره وای میسه وسط چادر رو شروع میکنه شعر خوندن واسه مجروحا. یه شعر در مورد خونه، در مورد خانواده، کنار هم بودن و شاد زندگی کردن، چیزی که جنگ همه اینا رو از مردم گرفته. شاه پسر بعد از خدمت رسانی‌ها خسته شده و توی بغل کاتیا خوابش برده. گوزنستوف یه کراش ریزی رو کاتیا داره، اما فرمانده دل و جرأت گفتنش رو نداره. سرگئی از باباش یاد گرفته، یه چوب برداشته و داره صورتش رو اصلاح میکنه. بعد از تموم شدن کارش میره توی چادر فرماندهی و میگه قربان من آماده خدمت رسانی‌ام، چیکار باید انجام بدم؟ رو صورت سرگئی چسبه. گوزنستوف ازش میپرسه این چیه؟ سرگئی میگه چیز خاصی نیست قربان، صبح که اصلاح میکردم یه کوچولو زخم شده. گوزنستوف میگه کامیون نامه همین الانه که برسه، وظیفت اینه که نامه ها رو برسونی به دست سربازا. یه رسمی هست بین سربازای گردان، هر کی که نامه‌شو بخواد بگیره باید برقصه. یه کار ساده برای روحیه دادن به سربازا. سرگئی کار نامه‌هاش که تموم میشه میره اطراف که با دوربینش کش‌زنی بکنه و دیده‌بانی بده. همینجور که داره اطرافو نگاه میکنه بین بوتا متوجه یه چکمه‌ای میشه که داره تکون میخوره. سریع و سریع برمیگرده تا خبر بده. خبر میده به آندره، همون دیده‌بانی که دوربینو بهش داده. آندره هم با نیروش میره که ببینه چه خبره. توی بوته‌ها دو تا سرباز آلمانی قایم شده بودن، داشتن مختصات اردوگاهو میدادن برای بمبارون کردن، که البته به لطف تیزبینی سرگئی همه چیز کنسله. معاون فرمانده همه داستانو میگه. گوزنستوف میگه اینا رو چطور به من نگفته پس؟ معاون میگه به خاطر اینی که سرگئی هم وظیفه شناسه هم به شدت متواضع قربان. سرگئی میاد توی اتاق فرماندهی. نامه‌های درخواست فرزندخوندگی اومده. دیگه رسما سرگئی شده پسر گوزنستوف. سرگئی میگه عالی، الان دیگه بابا دارم، حالا وقتشه که یه مامانم واسم پیدا کنی. نظرت چیه کاتیا بشه مامانم ها؟ هم مهربونه، هم خوشگله، هم خیلی خوبه. کاتیا کنار رودخونه نشسته. یکی از سربازا براش گل آورده، میخواد یه جوری مخ کاتیا رو بزنه، ولی کاتیا خجالت کشیده و نمیدونه چیکار کنه. همین موقع هم گوزنستوف و سرگئی سر میرسن، اما گوزنستوف نمیره جلو، از همونجا نگاه میکنه، اونم خجالتیه. سرگئی ولی میره پیش کاتیا. کاتیا بهش میگه تو اینجا چیکار میکنی سرگئی؟ میگه هیچی، بابام اومدم یه چیزی میخواد بهت بگه. ولی گوزنستوف بازم چون روش نمیشده جیم زده و رفته، مخصوصا با وضعیتی که پیش اومده بود، یه عملیات و یه جنگ دیگه. سرگئی برای ایگور مهمات برده. ایگور میگه زود برگرد تو اتاق فرماندهی، اینجا خیلی خطرناکه، تو اینجا هم خیلی کمک کردی، این یه دستوره، باید ازش اطاعت کنی سرگئی. سرگئی هم گوش به فرمان برمیگرده توی اتاق فرماندهی، ولی میخواد هر جوری که شده به باباش کمک بکنه. ارتباط با مابقی جبهه‌های جنگ قطع شده. دلیلش هم اینه که سیم اتصال انگار بمب خورده و از بین رفته. چند نفر رو میفرستن برای اینکه بفهمن سیم کجا قطع شده. سرگئی هم میره تا کمکشون کنه. سرباز تیر خورده و سیم توی دستشه. سرگئی سینه‌خیز میره سیما رو به هم وصل میکنه. یه بار دیگه شاه پسر گردانش رو نجات میده. مأموریت بعدی سرگئی اینه که باباش و کاتیا رو به هم برسونه. شب کنار آتیش از ایگور میپرسه چطوری آدم عاشق میشن ایگور؟ ایگور میگه آدما موقعی که عاشق میشن بیخواب میشن، دیگه نمیتونن غذا بخورن، یه جورایی میشه گفت مریض میشن. سرگئی هم میگه عالی. صبح بدو میره پیش کاتیا و میگه بابا مریض شده، نمیتونه
نمیتونه غذا بخوره، همین الان باید بیای. کاتیا هم با عجله میره توی اتاق فرماندهی. کوزنستوف بعد عملیات خوابیده ولی مشکلی نداره. اینجاست که دوزاری جفتشون میفته که کار کی بوده و داستان چی بوده. کوزنستوف میخواد که قدر موقعیت رو بدونه و حرف دلش رو به کاتیا بزنه، اما اون دیگه از کوزنستوف هم خجالتی تر. قبل از اینکه شروع بکنه به حرف زدن از اتاق میزنه بیرون، ولی این موقعیت رو دیگه نمیشه از دست داد. برای همین کوزنستوف میده و میره دنبالش. یه چند تا سگ آموزش دیده رو بردن توی اردوگاه. این سگا واسه جابجا کردن مجروح و رسوندن بانداج به زخمیاست. سرگئی هم میشینه روی سورتمه‌ای که به سگا بستنش تا ببرنش و یه دوری بزنه. سگا یه خرگوش میبینن و میافتن دنبالش. بدون اینکه بفهمن دارن چیکار میکنن، با کله و سرعت دارن میرن سمت میدون مین. رزوف که میفهمه میپره روی موتور تا قبل از اینکه اتفاقی بیفته جلوی سگا رو بگیره. رزوف جون سرگئی رو قبل از اینکه بره توی میدون مین نجات میده. کاتیا همچنان داره فرار میکنه و کوزنستوف هم همچنان میدوه دنبالش. جفتشون میرسن کنار رودخونه. کوزنستوف نمیتونه حرف دلش رو درست بزنه. واسه همین میگه نمیدونم چقدر در جریانی، ولی سرگئی الان بچه‌ی منه. دیروز میگفت که دوست داره تو مامانش بشی. دوست داری مامانش بشی؟ آیا آقا مبارک باشه. همین موقع سرباز میاد و نامه فرماندهی رو میاره. گوردان بعد از حفظ جبهه و موفقیت توی عملیات وقتشه که برگردن عقب برای تجدید قوا. توی مسیر گوردان میرسه به یه روستا. میرن توی یه خونه تا استراحت کنن. کف خونه و سقفش ترکیده. پیرمرده میگه چیز خاصی نیست. یه بمب خورد ولی نترکید. بمب همین پایینه، زیر زمینه. گوردان با موفقیت بمب خنثی میکنه و میکشتش بیرون. توی ادامه مسیر به گوردان حمله میشه. همه چیز به هم میریزه. یه سری زخمی میشن و یه نفرم کشته میشه. معاون فرمانده، همون که سرگئی خیلی دوستش داشت. بین ژنرال و کوزنستوف یه جلسه مهمه. سرگئی میاد تو میگه قربان من آماده خدمتگزاریم، ماموریت لطفاً. ژنرال میگه برو لباس سربازا رو چک کن، ببین کیا کم و کسری دارن. سرگئی با یه افسر کمکی سربازایی که پوتینشون پاره شده رو سوا میکنن. حالا بعد اسما رو بنویسه، ولی خب سرگئی سواد نداره. مثلا همین افسر میگه تو سواد داری نه؟ اون میگه آره. میگه پس اسما رو برام یادداشت کن. برگه اسامی کسایی که پوتینشون پاره شده رو میبره و تحویل ژنرال میده. شب کوزنستوف در مورد مراسم اهدای مدال به سرگئی میگه. به خاطر پیروزی توی جبهه جنگ و مقاومتشون قراره به همشون مدال تقدیم بشه. سرگئی توی رویای تقدیم مداله که بهشون حمله میشه. سرگئی و باباش میدونن سمت خاکریز، اما موج انفجار چوبستا رو خراب میکنه رو سر کوزنستوف. سرگئی سعی میکنه باباشو نجات بده ولی نمیتونه، کف دستاش هم میسوزه. برای همین میدوه سمت ایگور تا اون کمکش بکنه. کوزنستوف زنده میمونه ولی مجروح شده و الان توی بیمارستان بستریه. ولی جراحت اونقدر عجیب غریب نیست که بهش آسیب زده باشه. سرگئی توی سال 1943 به عنوان جوانترین سرباز جنگی مدال شجاعت مخصوص خودش رو میگیره. کل این داستان و فیلم بر اساس شخصیت واقعی توی جنگ جهانی دومه، سرگئی آلیشکوف. سرگئی آلیشکوف بعداً با پدر مادرش زندگی خوب و پیش میبره با ژنرال و کاتیا. توی سن 56 سالگی هم به علت اینکه زیاد سیگار مصرف میکرده میمیره. یکی از جمله‌های باحالی که آلیشکوف گفته بوده اینه که خوبه، به هر حال من بازم بیشتر از هیتلر روم کردم. این بود از فیلم سولجر بوی تولید سال 2019. من یه دونه کاتگوری مخصوص خودمو دارم به اسم فیلمای حال خوب کن. این فیلم برای من میره جزو همون فیلمای حال خوب کن. یه روایت باحال، یه بچه‌ای کم سن و سال کیوت و با استعداد. خیلی فیلم رو من دوستش دارم. برای همین نمره‌ای که من میخوام به فیلم سولجر بوی تولید سال 2019 بدم، نمره 7.5. خواستم 8 بدم ولی دیدم دیگه زیادیه. نمره 7.5 میدم به این فیلم. خیلی دوست دارم نظر شما و همینطور نمرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. حالا که تا اینجا اومدیم بریم سراغ معرفی فیلم بعدی. کارگر یک پارک قرون وسطایی یک گردنبند عجیب پیدا میکنه. گردنبندی که به محض به دست آوردنش شوتش میکنه توی تاریخ قرن 14 وسط جنگ‌های صلیبی. حالا دنبال یه راهیه که برگرده به دوران حال، برگرده به زندگی معمولیش و اونجا هم قرار نیست خیلی راحت باشه برای یه کارگر سیاه‌پوست. این خلاصه فیلمه که همین الان روی صفحه داره ساجست میشه، پیشنهاد میکنم حتما ببینیش. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو سابسکرایب کن. از وقتی که گذاشتی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.